سلام و درود، امیدوارم که حال همتون خوب باشه. یک سری جلسه پرسش و پاسخ نسبت به سوالایی که پرسیده بودین. خیلی عزیزان سوالای متفاوتی پرسیده بودن در مورد ساخت انیمیشن، از لیوت کردن و استوری بورد و پروژه کامل و ریگ کامل و درآمد دلاری و چیزهای مختلف. این ویدیو رو خیلی خوب گوش بدید. جواب سوال خیلیاتونه که من 2-3 بار دیگه ویدیوهای متفاوتی ضبط کردم توی این رابطه، ولی فکر کنم بعضیا نشنیده بودن این چیزایی که گفته بودیم یا اون ویدیوها رو ندیدن. به هر حال من ممنون میشم که همین الان ویدیو رو لایک کنید که اینا باعث میشه که این لایک ها باعث میشه که ما انرژی بگیریم ویدیو بعدی رو ضبط کنیم و بعدش بریم برای پرسش و پاسخ. خیلی ها پرسیده بودن که آقا لیوت کردن چیه، استوری بورد چیه. ببینید بحث این لیوت و استوری بورد و این داستانا، خب اول من باید توضیح بهتون بدم که کاربردش چیه و آیا نیاز دارید شما یاد بگیرید یا نه. خب ما قطعا در موردش به صورت مفصل صحبت میکنیم. لیوت و استوری بورد اصلا هیچ ربطی به نرم افزار موها صرفا نداره. این اصلا قبل از فرایند نرم افزاره. این مسائل رو شما اول باید اجرایی کنید، بعد وارد ساخت انیمیشن بشید. ولی آیا نیاز هست یا نیست؟ ببینید حالا اول توضیح بدیم چی هستن. شما وقتی استوری بورد دارید میزنید، میایید مثلا میگم یه چیزی مثل این، خب میایید مثلا میگی آقا فلان جا فلان چیز باشه، خب حالا اینجا مثلا این کاراکتر باشه، با این صحبت کنه، به صورت نقاشی سطحی طراحیش میکنید و چندین صفحه طراحی میشه و تمام شد رفت کارش. یه استوری بورد کلی با اصول کارگردانی، یعنی یه سری متدهای کارگردانی داخلش استفاده میشه و این از استوری بورد خلاصه و مفید. خب بخوام بهتون بگم، هرچند توضیح مفصل داره، من آموزشش هم کامل میذارم، تو چون ربطی به فقط موها نداره و برای همه نرم افزارها به صورت یکسان استفاده میشه این مسئله، این رو بعد جلسه کامل خارج از پلیلیست موها توضیح بدم. لیوت کردن چیه؟ لیوت کردن یه گام میره جلوتر. اون چیزایی که به صورت کلی گفتیم توی استوری بورد، خب اینجا مثلا میاد کسی که طراح صحنه است و این چیزا با جزئیات دقیق، آقا زاویه دوربین نمیدونم همه چیز رو میاد با جزئیات برای ما پیاده سازی میکنه و بعدش طراح صحنه میاد صحنه ها رو پیاده سازی میکنه و میریم حالا مراحل جلوتر. ولی من به این دلیل که اکثر بچه‌هایی که دارن حالا اینجا با من همکاری میکنن و کسایی که دارن آموزش‌ها رو میبینن، حتی کسایی هستن که بچهای تیم خودم که اصلا من خودم اینجا رو سرشون هستم، کسایی هم که عرض به حضورتون کنم که دارن آموزش رو ببینن. خب ببینید شما دو حالت دارین. اگر شخصا دارید انیمیشن سازی میکنید، یعنی انیمیشن خودتون، نه نیاز به استوری بورد دارید نه نیاز به لیوت دارید. چرا؟ چون شما سناریوتون هم احتمالاً خودتون می‌نویسید وقتی این کارو دارید میکنید. خب وقتی سناریوی شماست، شما تصویرسازی ذهنی انجام دادید، یعنی استوری بورد حذف. خب لیوت هم ذهنی انجام دادید، لیوت هم حذف. مستقیما میرید سراغ ساخت صحنه ها. صحنه ها رو وقتی شما دارید سناریوتون رو میخونید، همزمان دارید تجسمش هم میکنید و اصلا این استوری بورد و لیوت رو شما نمیخواید بدید به طراح، نمیخواید بدید به کس دیگه ای، نمیخواید بدید به انیماتور. خب پس نیاز ندارید به استوری بورد و لیوت وقتی شخصی هستید. یعنی انیمیشنی که زیاد حرفه‌ای نیست. ببینید برای کار حرفه‌ای 100% نیازه، 100 اصلا امکان نداره، کار تمیز در نمیاد. خب و سرعت کارم به شدت میاد پایین. فکر کنید یه نفر باید بگه من اینجاشو این شکلی نمیخواستم. خب اگه میرفتین از اول استوری بورد و لیوتو میزدین که دیگه اینجوری به مشکل بر نمیخوردین الان بیاین توضیح بدین که اینجاشو نمیخواستین اینجوری بشه یا اونجوری بشه. پس شما اگر میخواید کار شخصی شروع کنید، اصلا منتظر لیوت و استوری بورد نباشید. همین الان کارتون رو شروع کنید با چیزایی که یاد گرفتید. همین الان با آموزشی هم که دادیم میتونید کاملا یه انیمیشن خوب بسازید. یه انیمیشن تمیز دو بعدی میتونید در بیارید. هر جا هم به مشکل خوردید، بچه‌ها من دیر جواب میدم توی تلگرام به خاطر حجم بالا، بسیار بالای پیامایی که دادین و این لطف شما رو میرسونه، نشون میده که با حالا این انیمیشن هایی که داریم میسازیم درگیر هستید، دارید کار میکنید، تمرین میکنید و باعث افتخار بنده است. ولی چون حجم پیام بالاست من دیر به دیر میرسم جواب بدم، چون از این طرف کارهای خودم هم دارم. ولی چند باری تاکید کنید، یه دو تا نقطه علامت سوالم بذارید، مثلا اگه یه هفته جواب ندادم میایید بالا دوباره من جواب میدم. پوزش میخوام از این بابتم که یکم دیر جواب میدم، اینو گفتم از قبلش بهتون توضیح بدم. در مورد حالا لیوت و استوری بورد که یه توضیح کلی دادیم، ولی به صورت جزئی و به صورت چند جلسه آموزش کلی در مورد اصول کارگردانی استوری بورد و لیوت این چیزا ویدیو ضبط می‌کنیم خارج از موها. ولی قبول کنید الان چون اولویت هم نیست، نمیخوام دروغ بهتون بگم و بگم حالا همین فردا من یا یه هفته دیگه ضبط می‌کنم، احتمال داره تا 15-20 روز آینده هم به تعویق بیفته این مسئله. گزینه بعدی که پرسیده بودن در مورد اینه که پروژه کامل انجام بدیم. بچه‌ها پروژه کامل نیاز به حمایت شما داره.
من به شرطی پروژه کامل انجام میدم که بیام ببینم ویوام به اندازه کافیه، ببینم لایک‌ها به اندازه کافیه. بچه‌ها من بعضی از کارا رو انجام میدم، خب بس که یکم تخصصی میشه میبینم ویوها اصلا افت کرد، شدیدم افت کرد، یعنی حوصله ندارن خیلی‌ها گوش بدن. خب و این معضلیه که برای من به وجود اومده. اگر کسی مایله که ازم کلاسای مثلا میگم مجازی برگزار کنیم، نه آنلاین هم نمیخواد، اصلا ما دوره رو ضبط میکنیم براتون قرار میکنیم تهیه کنید، خب که برای ما هم ارزش داشته باشه. مثلا من فکر کنید بیام یه انیمیشن بسازم، خب یه انیمیشن کامل بخوام بسازم حداقل 70 تا 100 ساعت وقت منو میگیره، خب یعنی یه دوره اینجور تایمی میشه. خب بعد بیام ببینم مثلا هر ساعتش که مثلا من منتشر کردم کلا مثلا 50 تا ویو خورده، 100 تا ویو خورده، خب این نه تنها ارزش نداره برای من، بسیار ناراحت کننده است. پس اگر کسایی میخوان که توی یه جلسه کامل اونجوری تو به صورت خیلی دیگه دقیق و جزئی و پروژه کامل بهتون آموزش بدیم، توی یه جلسه توی یه آموزش کامل میتونیم یه هزینه کنید، آموزش رو براتون ضبط میکنیم و توی وبسایت چیزی قرار میدیم و میتونید تهیهش کنید. این بستگی داره حالا توی کامنت ها شما نظرتون چی باشه. اگر حمایت میکنید ما میتونیم توی کانال هم منتشر کنیم. این حمایت های بعدی شما رو در پی داره. ما متاسفانه الان میانگین بازدید کانال روزی نهایتا 2000 ویو، روزی ببخشید 1000 ویوه. خب یعنی دو روز 2000 ویو، یعنی 48 ساعت گذشته رو که من نشون میده و این عدد یه جورایی ناامید کننده است. بس یه جورایی اگر ویوها بره بالا، حداقل روزی به جای 1000 ویو 2000 تا ویو بخوره چنل، من قطعا آموزش‌های بهتری ضبط می‌کنم. من حتی الان توی افتر افکت هم آموزش‌هایی که دارم منتشر می‌کنم آموزش‌های عملی یکم خوب بیو می‌خوره. قسمت‌های تئوری که مهمتر از عملی است بچه‌ها، اصول و پایه و بیس و همه چی این عملی اون تئوری است که من اول میگم. خب اونا رو ویو نمیزنید. خب بعد من لابلای اینا الان اومدم تازگی آموزش عملی ضبط میکنم که شاید اینا یکم ویو اون رو جبران کنه. پس دقت کنید اصول و مبانی. من اکثر سوالایی که ازم پرسیده بودن بچه‌هایی که توی کانال هستن، مشکلاتی که دارن به خاطر اینه که آقا با اصول و مبانی و چیزایی که من قبلا هم توی جلسات تئوری گفتم آشنا نیستن، فکر کنم جلسات رو رد میکنن اونا رو. در مورد پروژه کاملا توضیح دادیم. اگر حمایت خوب باشه توی کانال منتشر میکنیم، اگر نه متاسفانه مجبوریم دورهاشو برای فروش بذاریم که کسایی که واقعا ارزش قائلن براش برن سراغش. قسمت بعدی ریگ کامله بچا. ریگ کامل من چند نفر برای من فرستادن، من شاید بهتون بگم 50-60 نفر برای من فرستادن، ریگاشون مشکل داره. خب ببینید من یه مثال براتون بزنم، ببینم کاراکتری چیزی هست من اینجا اضافه کنم. خب من یه کاراکتری رو پیدا کنم توی این کاراکترها، اینم به اندازه کافی خوب باشه. مثلا این کاراکترهایی که خود موهو ریگشون کرده، میبینید اینا همهشون مال خود موهو هن. خب حالا یه دونه از این بالا من که مثلا فکر کنم شاید خوب باشه، مثلا این خرگوش، دبل کلیک میکنیم اوکی رو میزنیم میره داخل پروژه. خب من اینو ببندم فعلا. ببینید ریگ خود موهو رو ببینیم با هم دیگه. این سر تا اینجا میچرخه. خب حالا این چشم باز و بسته میشه، این میره بالا و پایین و اینا همه این اتفاقا داره میفته، دست باز و بسته میشه و کش و قوس پا و همه چیز. ببینید دوستان بعضی اومدن انتظارهای عجیب غریب دارن، میخواد ریگ 360 درجه انجام بده، توی 24 ساعت انجامش هم بده، یعنی توی یه شبانه روز، و بعد کاراکترش کامل بدون ایراد بچرخه. خب نه خود موهو این کارو نکرده. ببینید 360 درجه نیست، این رو هم دیگه 90 درجه هم به زوره، 90 درجه بیشتر، آره شاید 100 درجه باشه. خب پس ریگ 360 درجه ای که انتظار داشته باشید مثل انیمیشن فریم بای فریم در بیاد، یه جورایی زیاده رویه، اینو دقت داشته باشید. خب و اگرم بخواد چیز خوب در بیاد حداقل 1 هفته 10 روز برای ریگش باید وقت بذارید. طرف به من میدونید مثلا میومده چی میگه؟ میگه من اینو مثلا این کاراکتر دیفالتش اینه، مثلا اینجاست، اگر میچرخونمش رو به اینور، خب بعد پاهارم زاویه‌اش رو عوض میکنم، خب بذار ببینم پای این کاراکتر اصلا زاویه‌اش عوض میشه، نه مثلا این اصلا پاشم زاویه‌اش عوض نمیشه، چیزی که خودمون، بعد مثلا پای به مشکل میخوره. دوست عزیز مثلا پاشم یکم چرخیده باشه مثلا، دوست عزیز شما وقتی این رو چرخوندی خب به این طرف، پاشم میخوای به چرخونی، بعد از اینی که پا رو چرخوندی
یک اکشن برای اکشن قبلیت باید تعریف کنی و توی این اکشنی که برای اون اکشن تعریف کردی مشکلات پا رو توی این یکی زاویه هم حل کنی. خب این قانونشه، این قلقشه. پس بی‌حوصلگی رو بذار کنار. اگر میخوای دیگه 360 درجه داشته باشی، اینجا یه چیزی هولوش 60 70 تا باید بن داشته باشی. خلاصه و مفید بهت بگم 60 70 تا بنی هم که وقت گذاشتی واسش، نه اینی که یه بنی که بیام صرفا همین 4 تا نگاه کنیم. اگه همین تعدادو میخواین خب به همین میزانم محدودین دیگه، بیشتر از این نباید انتظار داشته باشین و خب انتظار بیجا هم داشته باشید دیگه فایده‌ای نداره. من بذارید ببینم شو آلبوم هم که بزنیم یه سری بنها هم اینجا اگه اشتباه نکنم ظاهر میشه. خب این تا اینجای کار در مورد ریگ کردن. پس باید وقت زیاد بذارید برای ریگ 360 درجه. من توصیه هم نمی‌کنم، هیچ کاربردی هم براتون نداره ریگ 360 درجه اگر کار پروژه شخصی دارید انجام میدید و کسی هم دنبال ریگ 360 درجه نیست. بچه‌ها ریگ 360 درجه انقدر وقتگیره، همون برید انیمیشن فریم بای فریم انجام بدید بهتره. ریگ در همین حد برای انیمیشن های دو بعدی کفایت میکنه. حتی تازه این چرخش هم نمیخواد بچه‌ها. الان خیلی از انیمیشن هایی که داخل صدا و سیما یا حتی توی کارتون های بین المللی هم توی دو بعدی دارید میبینید، خب اونایی که هزینه های بالایی نداره ها، ببینید خب میبینید که کاراکتر، خب بذارید یه لحظه، میبینید که کاراکتری که اینجا هست خب سرش به جای اینکه اینجوری آروم و نرم بچرخه یه دفعه از اینجا تق میخوره اینجا، یعنی با سویچ انجامش دادن نه با بنها. خب با بن حرفه‌ای با سویچ ضعیف‌تره که اکثر پروژه‌های صدا و سیمای خودمون هم همینه. حتی پروژه‌ای مثل دیرین دیرین شکرستان و امثال اینا رو دارید میبینید که اصلا اونها اصلا هیچ چرخشی ندارن دیگه، اصلا چرخش صفر مطلقه. بعد پروژه براتون مثال بزنم، پروژه‌ای که خوبن و اینا میتونید با بازم ریگ درش بیارید، پروژه مثل ریکن مورتی، اینو میتونید با ریگم در بیارید. حالا من اگر اینجا نمیام مثال بزنم، متاسفانه من با یکی دو تا پروژه رو آپلود کردم، همون اول کار کپی رایت خورد و به هیچ عنوان من دیگه همچین اشتباهی رو نمی‌کنم چون کانال از دسترس خارج میشه و میایم ما پروژه های شبیه به اون رو مثال براتون میزنیم، اونم بستگی به حمایتتون داره. جلسه یکم طولانی شد، ممنون میشم اگه تا همین جاشم نگاه کردید. همین الان مجددا اگه لایک نکردید همین الان ویدیو رو لایک کنید که یه انرژی ما بگیریم. در مورد درآمد دلاری بریم اینجا. آقا من درآمد میخوام داشته باشم از انیمیشن. بچه‌ها زیاد دنبال کارهای ایرانی نرید. خب شما میتونید برید داخل سایت های فریلنسری ثبت نام کنید. منتها از اونجایی که ما از ایران هستیم مستقیم نمیتونیم بریم. من هم راستشو بهتون بگم سایت واسطی رو پیشنهاد خودم نمیدم چون اینو دردسره. پس برای سایت مشکلی پیش بیاد پولتون خورده شه اینا امکان داره یقه منو بگیرید. خب من خودم با بعضی از سایت های واسط کار میکنم، یعنی اکانت مستقیم توی سایت های فریلنسری ندارم. اونا اکانت ساختن از طریق ایران، من بهشون وصلم و با اونا کار میکنم. یه سایتی هم که خودم کار میکنم اسمش کایاس، بازم توی همین ویدیو میگم کایا رو میتونید سرچ کنید، ولی من پیشنهاد نمیدم هیچ چیزی رو. هر مشکلی پیش بیاد نیاد یقه منو بگیرید. من الان با کایا دارم کار میکنم، مثلا با freelancer.com، با چند تا سایت دیگه هم با سایت دیگه دارم کار میکنم. سایتی مثل freelancer.com شما کلی پروژه وجود داره، هر لحظه که رفرش کنید کلی پروژه اضافه شده، همش هم درآمد دلاری. به راحتی هم میتونید بیت گذاشتن رو بلد باشید، پروپوزال خوب بذارید، یک پروژه خیلی خوب و تر تمیز بگیرید. خیلی پروژه از $100 $50 $30 هست تا پروژه چند هزار دلاری که حالا اونجا دیگه باید یه مقدار اکانتتون پیشرفته‌تر باشه و پریفر باشید. سایتی مثل آپورک هست، اینایی که بهتون میگم سایتایی که میلیونی کاربر دارن و کاربر یکی دو تایی ندارن که بخوایم خودمون رو سر کار بذاریم. سایت آپورک هست، فوق العاده است. سایت آپورک اگه بتونید توش اکانت داشته باشید درآمدهای خیلی بهتری از freelancer.com میده، ولی خب امنیت اکانت داخلش خیلی مهمه و خیلی حساس، سایت حساس تری، هم فایور هم آپورک. خب توی سایتی مثل آپورک خب شما پروژه های گرونتری گیرتون میاد. اصولاً توی سایتی مثل freelancer.com رقیب شما هندی هستن، پاکستانی هستن و کشورهای مختلف و خب یک مقدار رقابت سخته اینجا، ولی توی آپورک اکثر کسایی که پروژه میگیرن آمریکایی هستن و خب رقیباتون رقیبایی هستن که خودشون هم گرونتر دارن پروژه میگیرن، پس شما هم شانس پروژه گرونتون اومدن بیشتره. سایت دیگه‌ای که وجود داره فایور هستش. سایت فایور هم یه سبک از کلن کار کردن به قول معروف سبک متفاوتی از اوناست. شما توی این سایت ها
پروژهتون رو اون پروژه ها رو میبینید و هر کدوم رو دوست داشتید بهشون پیشنهاد میدید. ولی توی سایت فایور شما مهارتتون رو میذارید، گیگ تعریف میکنید، خب و طبق گیگایی که تعریف میکنید کارفرما شما رو پیدا میکنه و اگر خوشش اومد طبق مهارتایی که دارید، طبق نمونه کارهایی که دارید، اول با قیمت کم شروع میکنید و بعدش آروم آروم میگه سلر مثلا 2 میشی، سلر درجه 2 میشی، تاپ سلر میشی یا هر چیزی لول 2 ببخشید و هی لولتون افزایش پیدا میکنه تا موقعی که بشین تاپ سلر و اون موقعی که بشین تاپ سلر دیگه پولتون از پارو بالا میره دیگه، خیالتون راحت کنم. و اینا سایت های مختلفی هستن که معروف ها هستن، سایت های دیگه مثل پیپل پر هور و این چیزا هستن، ببخشید من تلفظم بده، پیپل پر اور، و میتونید اونجا خیلی راحت کسب درآمد کنید. فقط نکته‌ای که هست بچه‌ها، سایت‌ها مثل با وی پی ان عادی نمیتونید برید این سایت‌ها رو، حتما باید وی پی ان های مخصوص داشته باشه، آی پی خونگی وی پی اس آی پی خونگی باید داشته باشید. نمیتونید با وی پی اس معمولی یا صرفا یه وی پی ان معمولی برید داخل این سایت‌ها. وقتی دارید اکانتشون رو تهیه می‌کنید تمام اینا رو باید بخواید که اون کسی که اکانت رو بهتون میفروشه راهنماییتون کنه، بهتون میگه از کجا وی پی اس بگیرید، بهتون میگه از کجا سیم کارت بگیرید. اگر کسی هم اکانت کامل بخواد بهتون بفروشه، خب وی پی اس و سیم کارت رو همه رو یه جا بهتون میده که بتونید سیم کارت یک کشور دیگه رو بگیرید، این کارا رو انجام بدید و به راحتی داخل این سایت‌ها ثبت نام کنید. درآمدهای خیلی خوبی میتونید داشته باشید ازش. میتونید داخل این سایت‌ها موشن گرافیک بسازید، میتونید طراحی کاراکتر انجام بدید با استفاده از هوش مصنوعی، میتونید مدل سازی سه‌بعدی با استفاده از هوش مصنوعی انجام بدید، میتونید خیلی کارهای مختلف انجام بدید. یه سوال دیگه که بچه‌ها پرسیده بودن اینی که آقا هوش مصنوعی خب هست، چرا کارفرما خودش انجام نمیده؟ بچه‌ها ببینید، من یه چیزی میخوام راحتتون کنم، گول تبلیغاتی که توی اینستاگرام داره پخش میشه رو نخورید. من همین الان پیشنهاد میکنم بهتون خودتون برید خب داخل سایت های مختلف، مثلا من میگم اینجا توی حوزه‌های مختلف هستن، گرافیک دیزاین مثلا من میگم، خب اینجا میایم اینجا همین الان پروژه اومده اینجا، خب مثلا 6 روز فرصت داره این پروژه، 6 روز اینا فرصت دارن هر کدومشون که انجامشون بدید. همین الان پروژه تعریف شده، خب رفرششون میکنیم اینجا، خب دوباره پروژه تعریف شده. اینقدر با سرعت بالا داره پروژه تعریف میشه. به نظر شما اینها آدمای عجیب غریبی ان یا چی ان که نمیرن با هوش مصنوعی انجامش بدن؟ ببینید، هوش مصنوعی ابزاری است برای کمک کردن به من و شمای گرافیست، به من و شمای برنامه نویس، به من و شمای طراح، کارگردان و هر چیز دیگه. خب کار شما رو راحت میکنه دوستان عزیزم، کار شما رو. اینجوری نیست که هر کسی بتونه بیاد ازش استفاده کنه. شما الان، من برای تستم، چون من اولین مهارتی که شروع کرده بودم قدیم مهارت طراحی لوگو بود و اولین بار اصلا با طراحی لوگو شروع کردم و بعد مرحله به مرحله سالها طول کشید وارد انیمیشن و طراحی کاراکتر و حوزه‌های مختلف گرافیکی شدم. خب و بعدش رفتم سراغ حالا یه مقدار سینما و این چیزا که یک مقدار مهارتمو کامل کنم. من توی تمام این مدت خب رفتم تست کردم هوش‌های مصنوعی مختلفو. مثلا طرف میگفت مدل سازی سه‌بعدی برات انجام میدیم، میرفتم یه هوش مصنوعی که مثلا بهترینشون بود اکانتش هم خریدم. یعنی نبگم هوش مصنوعی مثلا بگی چون اکانتشو نداشتیم ضعیف کار کرده، یک مدل سه‌بعدی من تحویل داد. مثلا من گاو خواستم، این به من خر تحویل داد. در این حد عجیب غریب و مسخره و خنده دار. خب این به درد نمیخوره. خب چه جایی کاربرد داره؟ شما اگر طراح و مدل ساز باشید میگید خب من یک پرامپت میدم، اینو به من تحویل میده، اینو که به من تحویل داد حالا میارمش داخل نرم افزار، میام خودم دوباره روش کار میکنم، تقریبا 60% 70% کار منو جلو انداخته. خب ولی کسی که اصلا خب آقا شما مثلا مدل سه‌بعدی میخوای، من دیدم دیگه تو این استا، بیا مدل سه‌بعدی رو تحویل بگیر، پول نده به این اون. عزیزم مدل سه‌بعدی واسه شما، من به شما تحویل میدم، میخوای چیکارش کنی؟ میخوای چیکار کنی با مدل سه‌بعدی؟ مدل سه‌بعدی بعد از اینی که به قول معروف طراحیش تمام شد، مدل سازیش تمام شد، شما باید تکسچر بهش بدی، بعدش اگر کاراکتر باشه باید ریگش کنی و کلی مرحله مختلف. در مورد هوش مصنوعی که مثلا ویدیو میسازه، انیمیشن میسازه، مثلا ویدیو، هوش مصنوعی قویه و میتونه این کارو انجام بده، ولی خب یه داستانی داره. من که خودم هنوز تستش نکردم ولی در موردش مطالعه کردم، تحقیق کردم. دوستان اکانتش بابت هر 1 دقیقه یعنی ویدیویی که به شما تحویل بده $30 میخواد. خب $30 عدد زیادی نیست دیگه، تهش میشه مثلا 2 خورده ای الان به پول ما در حال حاضر. من دیگه کاری ندارم این ویدیو رو شما کی میبینید، الان $80 خورده ای میشه، 2 خورده ای. این 2 خورده ایه خب
فکر کردید با همین تمام میشه؟ نه. کسایی که تست کردن میگن ما 20 الی 50 بار پرامپت دادیم، خب، که یک چیزی ازش در بیاد. 20 الی 50 بار. خب ما میگیم نه 50 بار نه 20 بار، 30 بار شما پرامپت بدید، 30 تا 30 دلار میشه 900 دلار. بابت چقدر؟ بابت 1 دقیقه خروجی. بابت 1 دقیقه خروجی. یعنی اشتباه میشه شما پرامپت عوض میکنی، اشتباه میشه شما دوباره راهنمایی میکنی. خب 900 دلار طرف داده. خب 900 دلاره بخوایم 2 تا 4 تا کنیم میشه چقدر؟ حساب که میکنیم میشه نزدیک 70 میلیون تومان. خب اینو کارفرما به جای اون 70 میلیون میاد پروژه رو با 500 دلار تعریف میکنه داخل سایت فریلنسر. به جای 50 بار وقت خودشو گذاشتن میاد 10 بار با شما، 10 بارم نمیخواد باور کنید، 3 بار 4 بار با شما ریویو میکنه، اون چیزی که مد نظرشه رو به دست میاره و یه پروژه خیلی خوب و تر تمیز داره این بار. خب پس دوستان، هوش مصنوعی ابزار دست شماست، نه ابزار دست کارفرما. خودتون رو خسته نکنید با این حرفایی که میشنوید. در حال حاضر حداقل اینه و من فکر نمی کنم تا 5 6 سال آیندهم اینقدر بخواد قیمت ها مناسب بشه که بخوایم، چون بچه‌ها هوش مصنوعی نیاز به سخت افزار قدرتمند داره، سخت افزارهای قدرتمندی که بسیار تحت فشارن. خب این سخت افزارها هزینه‌های بالایی که دارن و باید افتشو در بیارن از کسی که داره تهیه میکنه نکانتا رو و میخواد رندر بگیره، میخواد کارهای مختلف انجام بده. پس به این زودیا یا قیمت پایین نمیاد یا نمیتونن هوش مصنوعی خوبی بزنن که بتونه کار کارفرما رو مستقیم راه بندازه. اگر همچین چیزی وجود داشت این همه پروژه اینجا نبود. نگاه کنید، من الان یه رفرش دیگه میکنم، ببینم پروژه ها رو کامل. بچه نگاه کنید چقدر زده اینجا، 1,123,166 تا. خب اینجا مثلا اومده برای شما تعریف کرده کلاینت ریت اور گرافیک دیزاینر، مثلا نوشته ریویو هایی که گرفتن از 4.9 تا 5 ستاره. خب همه اینا رو براتون تعریف کرده، کلی پروژه اینجا تعریف شده و داستانه دیگه. خب این از این بچه‌ها، امیدوارم که از این توضیحات رضایت داشته باشین. لایک و سابسکرایب فراموش نشه و همین دیگه. چیز دیگه نمیمونه بهتون توضیح بدم. توی جلسه بعد میریم سراغ ادامه و ساخت انیمیشن. بازم خدا نگهدار شما.